گیرینز امروز اومدیم بازی GTA تریلوژی رو یه نیمچه نگاهی بهش داشته باشیم، چون خیلی حرف و حدیث بود که این بازی خوب هستش یا نه. امروز میخوام براتون رو بررسی کنم که بازی ارزش بازی کردن داره یا نه. یه سری نکات مختلف میگم، اگه عاشق این بازی هستین خیلی به دردتون میخوره. حتما تا آخر ویدیو رو ببینید. همونجور که میدونید همین چند روز پیش GTA تریلوژی معرفی شد، اما GTA San Andreas که بازی که بود که از همه ما بیشتر هایپ بودیم واسهش، ریمسترشو، از همون چیزی که بعضی طرفدارا مثل من میخواستن نبود. چرا؟ چون که این گرافیک این بازی که معرفی شد اصلا یه گرافیک نسل نهمی در حد اندازه راکستار نیست. چرا؟ خب چرا؟ من فکر میکنم که این گرافیک در حد اون گرافیکی که من میخواستم نیستش. کافیه مثل من خوره GTA بوده باشیم و این چند سال مختلف آرتورک ها و چیزهای مختلفی که طرفدارا طراحی کردن، اتفاقا یه دونه از طرفدارهای ایرانیش که آرتورک خیلی خفنی طراحی کرده و مدل های خیلی خفنی از ساخته بود، خیلی نظر راکستار رو جلب کرده بود. حتی توی استوری خود راکستار هم توی اینستاگرامش فکر کنم گذاشته بودم قبلا که میتونید ببینید. کیفیت برگ ریزی داره. ما میبینیم که اینو فقط یه نفر تونسته طراحی کنه، اما چیزی که من منتظرش بودم که ببینم یه همچین چیزی باشه، راکستار به جای اون یه چیزی اینجوری به ما و قشنگ خورد تو ذوق طرفدارایی مثل من. البته خیلی هم خوششون اومده، میگن خب ریمستر دیگه، بازی بهتر از این قرار نیست باشه. اما ما باید توجه کنیم که این بازی مثلا 2-3 سال نگذشته که ریمستر کنن و بگیم خب یه ریمستر کافیه. این بازی حداقل فکر کنم واسه 16 سال پیش باشه، یعنی مراحل توسعه‌اش هم حساب کنیم خب بیشتر هم میشه دیگه. مثلا 2005 بازی اومد، یکم 2-3 سال قبلش هم حساب کنیم میبینیم خیلی از اون طرف بازی قدیمی تره و احتیاج به یه ریمیک داره، نه یه ریمستر. و خیلی هم واسه من فرستاده بودن که گوش کن، تو طرفدار جیجی سن اندریاس هستی، اون وقت ببینید حرف ریمستر ریمیکه. من گفتم shut the fuck up و گفتم که من میدونم که فرق ریمستر و ریمیک چیه، چون خودم 450 تا بازی تموم کردم و بازی های خیلی مختلفی هستن که ریمسترهای خیلی خوبی دارن، ریمیک های خیلی خوبی دارن. مثلا چند تا از همین ریمسترهای خوبی که تو این چند سال اخیر دیدیم، یکیش ریمستر کال آف دیوتی مودرن وارفیر بود و ریمستر لاست آف آس که خیلی خوب بود. خود بازی اصلا دیتیل خیلی خفنی داشته، نبود یه ریمستر هست. حالا به عنوان یه ریمستر کارش خیلی خوب بوده، ما می‌بینیم که تو بحث مثلا بهینه سازی و باگ ها یکم راکستار بیده. حالا چرا من اینقدر اصرار دارم که بگم ای کاش ریمیک شده بود؟ خب بازی که میگیم 16 سال پیش اومده، خب به انم چون همون بازی 16 سال پیشه، فقط یه ذره گرافیکش بهتر شده. ریمستر اصلش همینه. الان من الان ویک که ریمسترش اومده، اگه بخواین واکتروشو میذارم کامل. من منتها به اون مثلا گیر ندادم، چون الان ویک توسط رمدی ساخته شده. رمدی هم یه استودیو مثلا خیلی بزرگی نیستش، یه استودیو مثلا متوسط با سملک و بچه ها. راکستار تعداد خیلی زیادی کارکنان مختلف داره. کمپانی که یه دونه استودیو متوسط داره همون توقع داشته باشن از یه دونه کمپانی که استودیو خیلی بزرگ داره. برای یه فیلم واسه جدال‌های حقوقی راکستار ساخته شده بود، از یه همچین کمپانی من توقع ریمستر ساده ندارم. واسه همین کسایی مثل من این بازیه رو زیاد خوششون نیومده بوده. بکیرم الان من چیکار کنم؟ اگه ریمستر خیلی دوست دارین میتونید
بازی کنین و کیفشو ببرین. اما چیزی که من فکر میکنم این ریمستر فروش زیادی نمیکنه. راکستار مجبور میشه چند سال دیگه خودش ریمیکشو بسازه. این پیش بینیه که من خودم میکنم و امیدوارم که ریمیکشو یه زمانی بسازه. همونجور که همکارم هم صداش در اومد مرز هرچی اون 2005 قشنگ درست کرده بودن، بازی خیلی خفنی بوده، این اومده. خب برای اینکه ببینیم چقدر GTA 3 یا اون GTA 3 چقدر واقع گرا بوده، کافیه توی یوتیوب یه سرچ بزنین، یه ویدیویی هستش که GTA 3 رو با مافیا 3 مقایسه کرده، در این حد که ببینه واقع گرایی کدوم بازی بیشتره و فکر میکنیم کدوم بازی برنده شده. GTA 3 که سالها قبل از مافیا 3 اومده بوده. مثلا یه دونه از نکات بازی موقعی هستی که بارون میاد چه بارون میاد نم تاریک میشه کم کم تو غربت چشما باز میزنه شبنم. لکچی یا هم باستابش خیلی عجیبه که واسه یه بازی که اون زمان عرضه شده تو مایه های خودش یه پا ریتریسینگ داشت. ما ببینیم که بازی ها رو با موتور آنریل انجین ساختن. موتور آنریل انجین یه موتوری هستش که اکثرا میبینیم بازی سازهای مستقل که میخوان بازی خیلی خوبی درست کنه اما بودجهشون محدوده و گرافیک خوبی میخوان درست میکنن. مثلا اوتلست 2 فکر کنم با همین آنریل انجین ساخته شد که کلا تیم اوتلست فکر کنم 17 نفرن، تیم اون اصلیش که برنامه نویسی کردن موقع ساخت اوتلست 2. حالا نمیدونم، اگه اشتباه میگم تو کامنت ها بهم بگین. و می‌بینیم به درد تیم‌های کوچیک میخوره، اما واسه راکستار که این همه بودجه داره، مثلا میلیون‌ها دلار خود جی تی سن آندریاس فروخته، یکی از پرفروش‌ترین بازی‌های کل دوران‌ها بوده. برداشتن یه دونه موتور آنریل انجین استفاده کردن، اونم نه نسخه 5ش. کافیه نگاهی به گرافیک رد دد 2 گرافیک خیلی خوبی داره، مخصوصا تو محیط های برفی. راه میری اون برفا دقیقا اون جای خودشونه یا حتی اون پی پی اسب و آنریل انجین هم بعضی کدای تقلب قدیمی از روش کار نمیکنه، با اینکه کدای تقلب جدید اضافه شده. مثلا یه نمونهش فکر کنم همین کد واسه بزرگ کردن کله باشه، این رمزش اینجا میذارم که روی کامپیوتر چجوری بزنیم. مورد بعدی که دیدیم این بود که کاربرا اصلا خوششون نیومد از شدتی که این باگ داشت روی آنریل انجین. و کافی بود یه چیزی تو مایه های جی تی ای وی باشه اما با گام پلی رد دد 2 که میبینید یه چیز خیلی خفن میشد. تصویری که توی معرفی بازی خیلی تو ذوق زد چشای سی جی بود، یعنی تا دیدم اصلا اعصابم خورد شد. چشای سی جی برداشتن رنگش رنگی تغییر دادن، یه رنگی چیزی گذاشتن و چه اینجوری شده چشای سی جی. میتونید ببینید چشای سی جی چجوریه، فقط چشای سی جی. خب با سم GTA سن اندریاس رو آنلاین بازی می‌کردی که یه دونه از ویدیوهای خیلی قدیمی من فکر کنم مال 4 سال پیش برید نگاه کنید، با همین سم هست. بازی رو که مثلا بعد میگم مثلا کوفت و مثلا بازی رو بعد سالها عرضه میکنی یه چیز اضافه هم باید بذاری روی بازی. اما خبری از ماد گفتم مود برای اینه، بخشی از بازیه. ماد یه چیزیه که طرفدارا و اینا میسازن. اشتباه آنچنان ارزش خریدن نداره بازی. چرا؟ چون که به قیمتش نمیارزه. اگرم که این GTA تریلوجی تو ذوقتون زده، خب نخرین مثل من و با همون قدیمی کیف کنید. من نظر شما رو میخوام که توی کامنت ها بنویسید که از این نسخه خوشتون اومده یا نه و دلایل خودتون رو بیارین که اگه مثل من خوشتون نمیاد یا خوشتون. لایک و سابسکرایب یادتون نره، این خیلی به من کمک میکنه و یوتیوب میفهمه که شما ویدیو رو دوست داشتید و تعامل زیادی با کانال من. میخوام که واکتورو کامل GTA تریلوژی رو بذارم،
حتما توی کامنت ها بنویسید که من واکتور GTA تریلوژی قدیمی، یعنی اون 3 تا GTA اون سوا به طور قدیمی با اون مادهای کاربرای مختلف واسهتون گیم پلیشو بذارم، یا واکتور بازی های جدیدشو، یعنی همین GTA تریلوژی دفینیتیو که راکستار همین چند روز پیش عرضه کرد. یادتون نره که حتما اون سابسکرایب لعنتی رو بزنید، یا بهتره بگم ساب بزن آشغال.